سلام دوستای نازنین و بیننده های خوبم. امیدوارم که جور و صحتمند باشید. در هر جایی که هستید خوش باشید. بار دیگر به چینل فاضله سلطانی خوش آمدید. تشکر از بیننده هایی که تا حالا ما را لایک و سابسکرایب، کامنت، شیر کرده. تشکر خیلی زیاد. اونایی که به چینل ما نوسته اونا را خوش آمدید میگیم. اگر تا حالا لایک سابسکرایب نکرده لطفا لایک سابسکرایب کامنت را فراموش نکنه. امروز خواستم که مکارانی تیار کنم، قچیم شریک کنم که مکارانی چی رقم جور میشه. شدم مسافر و بیجنه دل ما تنگ و تو دورم ما بیجنه ما در گره او گفت چند سال شدم مسافر و بیجنه دل ما تنگ و تو دورم ما بیجنه ما در گره ای دل ما تنگ است تو دورم ما بیجنه دل ما تنگ است تو دورم ما بیجنه ما در گره این گدو و کنو که چابو پر بیایم اینجی خیلی بقرارم ما بیجنه ما در گره ای گدو و کنو که چابو پر بیایم اینجی خیلی بقرارم ما بیجنه ما در گره ای گفت اینجی خیلی بقرارم ما بیجنه اینجی خیلی بقرارم ما بیجنه ما در گره این بله ما خاک و خاکستر شده تو مرا به بخت عذابم ما بیجنه ما در گره ای گفت بله ما خاک و خاکستر شده تو مرا به بخت عذابم ما بیجنه ما در گره ای مرا به بخت عذابم ما بیجنه مرا به بخت عذابم ما بیجنه ما در گره ای لالای هوش تو سنی یا به بباشد بخش تو خیلی دق شدم ما بیجنه ما در گره ای گفت لالای هوش تو سنی یا به بباشد بخش تو خیلی دق شدم ما بیجنه ما گره ای بخش تو خیلی دق شدم ما بیجنه بخش تو خیلی دق شدم ما بیجنه ما در گره آخ نه شب خواب و نه روزا را داشتی نادان بودم نفهمیدم ما بیجنه ما در گره او نه شب خواب و نه روزا را داشتی نادان بودم نفهمیدم ما بیجنه ما در گره ای نادان بودم نفهمیدم ما بیجنه نادان بودم نفهمیدم ما بیجنه ما در گره او آقای موگا آبای کلو پیش شده حیران مندم چیز کار کنم ما بیجنه ما گره او آقای موگا آبای کلو پیش شده حیران مندم چیز کار کنم ما بیجنه ما در گره او حیران مندم چیز کار کنم ما بیجنه حیران مندم چیز کار کنم ما بیجنه ما در گره او پیچ سیای خورا ثابت کرده تو پرموش ننم خوبی های دو و بیجنه ما در گره او پیچ سیای خورا ثابت کرده
دوستای عزیز، اگر از این ویدیو ما خوشم آمد لطفاً لایک، سابسکرایب، کامنت، شیر را با دوستان خود فراموش نکنید. تا ویدیو بعد، خدا یار و نگهدار.